تعداد سکه های داگز مشخص شد. به نظرتون با این تعداد سکه چه قیمتی میتونه به خودش بگیره؟ و اینکه برای برداشت داگز استار لازمه یا تون؟ دوستان نازنینم، یاشار هستم و شما چنل آرتیم یاش تریدر رو دارید میبینید، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. امیدوارم از هر جای این کره خاکی تصویر من میبینید حال دلتون عالی باشه و از هم مهمتر صحیح و سالم باشه. و آرزو میکنم اگر گیروگیری هم تو زندگیتون دارید و حال دلتون خوب نیست، هر چه سریعتر به کمک خدای مهربون حال دلتون عالی باشه، چون تو لیاقت آرامش توی قلب و روحت رو داری. خب دوستان، همونجور که میدونید ماین کردن داگز به پایان رسیده و همونجور که تو ویدیو قبلی گفتم برای برداشتش نیاز به تلگرام استار دارید. اما توی آپدیتی که دیشب اومد مجددا اینو عوض کرد. حالا نمیدونم فکرشون عوض شد یا نه، چون قبلا کامل اشاره کرده بودم شما باید استار داشته باشید تا بتونید برداشت داشته باشید، اما الان گفته شما استارهاتون رو میتونید تبدیل به توم بکنید، یعنی اینکه شما باید برای برداشت توم پرداخت بکنید. اما دو تا نکته اینجا وجود داره. آیا حتما باید استار داشته باشید که تبدیل به توم بکنید که براتون برداشت بزنه یا نه؟ تو کیف پولتون هم اگه توم داشته باشید میتونه این کار رو انجام بده. حالا میریم داخل اسکرین، این رو میبینید. موقعی که میخواید استاراتون رو تبدیل به تون بکنید وارد یک رباتی میشه به نام کویک که اون این کارو براتون انجام میده. اما چرا این کارو بکنیم؟ خب از اول خب تون داخل کیف پولمون داریم دیگه، از صرافی وارد کیف پولمون میکنیم و برداشت میزنیم. اما تا زمانی که اون حالت کلیمش فعال نشه کامل نمیشه فهمید که آیا واقعا ما باید استار داشته باشیم که تبدیل به تون بکنیم بعد برداشت بکنیم یا نه. اگر تون هم داخل کیف پولمون داشته باشیم مشکلی نداره. در حال حاضر فعلا شما برای خرید استار و اینا هیچ اقدامی انجام ندید تا کلیمش فعال بشه، انجام بشه. من کامل آموزشش رو براتون قرار میدم. اما خیلی از دوستان گله میکنن از اینکه ما نمیتونیم داخل چنلش عضو بشیم. ببینید دوستان، یکی مشکلی که بین دوستانی که تو ایران هست وجود داره اینه که تلگرام چون تحریم و در واقع فیلتر هستش، از فیلتر شکن‌های مختلف استفاده میکنید. سعی کنید از فیلتر شکن‌های رایگان و پروکسی ها استفاده نکنید. این پروکسی ها بیشتر حالت تبلیغاتی دارن و بیشتر موقع افراد رو بدون اینکه متوجه بشید وارد گروه ها و چنل هایی میکنن و عضوتون میکنن. اما نهایتا به شما میگه که شما به 500 تا چنل یا گروه عضو شدید و نمیتونید عضو بشید. این هیچ راه حلی نداره جز دیلیت اکانت کردن. یعنی اگر این اتفاق براتون افتاده، من در حال حاضر راه حلی براش پیدا نکردم، چون شما هیچ گروهی ندارید مگر اینکه تمام فولدراتون رو دیلیت بکنید. اگه دیلیت کردید این مشکل حل شد. اگه حل نشد هیچ راه حل دیگه وجود نداره جز دیلیت اکانت کردن، که دیلیت اکانت هم اگه بکنید تمام ایردراپ هاتون میپره. پس مشکل از VPN و پراکسی هایی است که استفاده کردید. دوستان، تو دوست عزیز اگه قرار تو دنیای ارز دیجیتال فعالیت بکنی باید حتما یه VPN درست درمونی مثل OVP، OpenVPN یا مثلا ویتوری ها استفاده بکنی. پس حتما این نکته رو توجه بکن در ایردراپ های آینده، در فعالیت های آینده. اگر قرار تو دنیای ارز دیجیتال فعالیتی داشته باشی، از فیلتر شکن های رایگان دوستان استفاده نکنید. من قبلا هم اعلام کردم این فیلتر شکن های رایگان به راحتی میتونن کیف پولاتون رو خالی بکنن. عاشق چشم ابروی شما نیستن که خدمات رایگان به شما بدن. پس از فیلتر شکن های رایگان استفاده نکنید، مخصوصا شما که کیف پول های ارز دیجیتالتون داخل که گوشیاتون هست. پس مراقب باشید. بریم روی اسکرین ببینیم به چه صورت هست. خب دوستان، اول توی داگز کامیونیتی در مورد اطلاعات اولیه و مشخصات خود توکن داگز اطلاعاتی دادن. اول در این مورد صحبت بکنیم که اشاره داشته که 81% بین کامیونیتی قراره که در واقع بیاد ایردراپ بشه، 10% اختصاص داده میشه به خود تیم، 8.5% هم قراره به عنوان لیکویدیتی توی صرافی‌ها در واقع قرار بگیره. توتال ساپلایش هم 550 میلیارده. این تعداد سکاش واقعا اذیت میکنه، خیلی زیاده. با توجه به این توتال ساپلای و با توجه به مفهوم مارکت کپ، خب حالا جالبه که از زمانی که من توی پیشبینی قیمت همستر و تپسا و از اصطلاح مارکت کپ استفاده کردم، الان اکثر کانال‌ها یاد گرفتن، حالا اومدن اونام دارن از مارکت کپ استفاده میکنن. کلاً
مارکت کپ هم قبلا برای شما توضیح دادم دیگه، تعداد سکه ها ضرب در توتال ساپلایش هستش و ما میایم در واقع اون مم کوین ها و کوین های اصلی تاپ رو در نظر میگیریم تا اعداد و ارقام معقول برای ما در نظر گرفته بشه و معمولا مم کوین ها با تقریبا بر اساس تجربه بین 200 میلیون دلار تا 800 900 میلیون دلار مارکت کپ لیست میشن، یعنی زیر 1 میلیارد دلار، معمولا دیگه حد اکثر 1.5 میلیارد دلار لیست میشن. اگه با این فرضیات بخوایم ما حساب بکنیم تقریبا یه قیمتی بین 201 که همون قیمت پری مارکتش هم تقریبا تا همین مایه هست، مثلا اگه 201 باشه ما 550 در واقع میلیون مارکت کپ خواهیم داشت که مقداری معقولانه خواهد بود و اگر بخوایم قیمتش رو 203 در نظر بگیریم تقریبا 1.5 میلیارد دلار مارکت کپ خواهد بود. بنابراین بین این دو عدد یعنی مینیمم و حد اکثر و از اون ورم البته ممکنه قیمت یعنی مارکت کپ زیر 500 میلیون دلار هم داشته باشیم که دیگه میره برای 3-0 مثلا 8-9 اینا، ولی من فکر میکنم همین 201 تا 303 الی 4 بین عدد این دو در نظر بگیریم. خیلی ها میگن آقا احتمال داره 1 سنت بشه. دوستان اگه قراره 1 سنت بشه اصلا مارکت کپ فضایی و نجومی خواهد گرفت. مارکت کپش حدود 5 میلیارد میشه که توی مایه های لایت کوین و اینا قرار میگیره. اگه بحث از 10 سنت باشه که اصلا مارکت کپش میشه 55 میلیارد و میره تو محدودهای سولانا اینا قرار میگیره، یعنی شیبا و تون و اینا همه رو پشت سر میذاره که همچیش اعداد و ارقامی کاملا بعید است و من فکر میکنم همون مارکت کپ بین 500 الی 500 میلیون الی 1.5 میلیارد بسیار عقلانی خواهد بود. و خبر خوشش هم اینه که خب تقریبا 1-2 ساعت پیش بود که کلیمش فعال شده، اما نه برای ایرانیان، چرا که احراز هویت نیاز داره. 2 تا صرافی OKX و بای بیت که برای ایرانیان عزیزمون نمیتونن توش احراز هویت بکنن. همچنین ولت خود تلگرام، دوستان حواستون باشه تو ولت تلگرام اگه درخواست کلیم بزنید دیگه محال بتونید در واقع بتونید رو ریکاوری بکنید، چرا که احراز هویت میخواد و قفل میشه و شما دیگه نمیتونید این برداشته رو داشته باشید. حالا بریم داخل خود که فضای داگز ببینیم، ربات داگز ببینیم به چه صورت هستش. خب دوستان این فضای داگز هست، این محیط بالا رو که قبلا بهتون توضیح دادم دیگه، قراره یه سری NFT هایی رو در واقع اختصاص بدن دیگه، بیشتر در موردش توضیح نمیدیم. ببینید دقیقاً این قسمت دپازیت تو اکسچنج فعال شده، اما اگر توجه بکنید فقط والت این تلگرام هست. اوکی، این والت تلگرام هستش که شما میتونید بهش متصل بشید و اگر در ایران هستید این کار رو نکنید که کلا پولتون از دست میره، چون احراز هویت نیاز داره. اکسچنج هم اگه توش کلیک بکنید و کانتینیو رو بزنید فقط صرافی OKX هست و بای بیت که این دوتا هم ایرانیای عزیزمون نمیتونن توش احراز هویت داشته باشن. پس فعلا هیچ کاری نباید بکنید تا منتظر باشید که 20 آگوست که بتونید به کیف پول‌های تون کیپر بتونیم اتصال داشته باشیم. بازم این نکته رو بهتون اضافه کنم، اتصال کیف پولتون رو این قسمت انجام دادید حتما این در واقع 3 تا حروف اول و 3 تا حروف آخر کیف پولتون رو با کیف پول تون کیپرتون چک بکنید، حداقل که مطمئن باشید درست اتصال پیدا کرده. منظورم از اون آدرس داخل کیف پول این آدرس هست، این بالاست، 3 تا حروف اول و 3 تا حروف آخر UQAPIF. خیلی مهمه حواستون باشه که با این 3 تا حروف اول و آخر یکی باشه. اما قسمت توکن کلیم هینت هستش، گفته بود چه کارهایی انجام بدید توی داگز کامیونیتی، داگز در واقع x.com بایستی خب شما در واقع فالو کرده باشید. همونجوری که بهتون گفتم خیلی از دوستان مشکل کانکت دارن که علتش رو براتون توضیح دادم ابتدای ویدیو. خب تون کیپرش رو گفته در واقع اینستال بکنید که خب خدا رو شکر همه نصبش رو داریم. یه نکته اینجا داره get Toncoin for gas، یعنی که شما قرار کارمزدی رو پرداخت بکنید با تون و بغلش علامت استار داره. البته این قبلا عوض شده بود، قبلا این بود که شما قرار استار
در واقع با استار بتونید مستقیما این کارو بکنید که من خرید استار رو هم توی ایران براتون توضیح دادم تو ویدیوی قبلی توی سایت فرگمنت. حالا اینجا نمیدونم شاید اونو گذاشتن که مردم همه به طرف استار برن، حالا نمیدونم یک روش تبلیغاتی بود، حالا به چه صورت خواهد بود ما دیگه بیشتر در موردش صحبت نکنیم. الان گفته الان همون استارا رو تبدیل بکنید به تون. خب از اول می‌نوشتید تون، خب هی عوض میکنن، آپدیت میکنن، یا دوستان اعتراض کردن، حالا به چه صورت خواهد بود نمیدونم. حالا دوستانی هم که از قبل استار گرفتن، هرچند که من تو ویدیو قبلی گفتم صبر بکنید تا آخرین لحظات ببینیم اصلا چه اتفاقی میفته، ازلا دنبال استار اینا نباشید. شما روی get toncoin for gas کلیک بکنید، وارد رباتی میشه به نام ربات کویک که شما گفته روی بای اگه کلیک بکنید گفته که enter your wallet address to receive toncoin and use pay. گفته که شما آدرس در واقع تونکوین تو اینجا بزنید، میرید توی تون کیپرتون آدرس تونتون رو اینجا پیست میکنید، بعد رو پی میزنید، احتمالاً از دقیقاً اون استارهایی که اگر داخل تلگرامتون دارید کم میکنه و به شما تون کوین میده. حالا نکته اینجاست، یه علامت سوال برای آدم به وجود میاد، اینکه آیا احتمالاً این چیز اجباری نیست که شما حتما استار داشته باشید تبدیل به تون کوین بکنید. دقیقاً همینجوریه و خب شما میتونید از قبل تون کوین داشته باشید تو کیف پولتون، حالا از صرافی خریده باشید و از این حالت‌ها فکر نمی‌کنم همچین اجباری اینجا وجود داشته باشه. فقط یک آپشن اینجا قرار دادن که شما بتونید اگر استار دارید هم بتونید حالا از اون بات کویک استفاده بکنید و تبدیل به تون کوین کنید، تو تون کیپرتون به عنوان کارمزد استفاده بکنید. من فکر نمی کنم بیشتر از نیم تون نیاز باشه برای برداشتش. به محض اینکه باز بشه ما برای شما آموزش رو قرار میدیم که دقیقاً به چه صورت برداشت بزنید. آموزش اصلا خود تون کوین رو به داخل تون کیپر رو من آموزش رو قبلا قرار دادم تو صرافی که به چه صورت تون بخرید، لینکش این بالا قرار میدم، حتما استفاده بکنید. امیدوارم که ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. اگه اینجوری هست لایک کامنت یادتون نره. اگر از کاربران جدید دنیای ارز دیجیتال هستی، مراقب کلاهبرداری‌های این فضای جذاب باش. پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال هر گونه اطلاعاتی که نیاز داشته باشی برای فعالیت در دنیای ارز دیجیتال در اختیار شما قرار میده. روز خوش، روزگارتون طلایی.